प्यार मेरा मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना यादां ओदियां च मर जाना मैनू जग तो भी हुण दस की लेना लौट आएगा प्यार मेरा एतबार वेखी किथे टुट जावे ना जाओ मेरे सोने यार तू रखी है ख्याल तू प्यार साडा भुल जाए ना شما حالت خوبه بابا؟ آره خوبم دخترم. بابا من و اون خوب دخترم میدونی خودم دیگه همه چی رو دیدم. شما انگار حالت خوب نیست. میخوای بریم بیمارستان؟ نه دخترم تو پیشمی منم دیگه. آره ببینم اینا چی فکر کردن. میدونم باهاشون چی کار کنم. بیا دخترم. چی بیا. شده؟ زویا این موقع شب از کجا دارین میای؟ اونجا با تو این کارو میکنن ها؟ چی شده؟ چرا اینقدر بیحاله این؟ بابا حالشو ببین حالشو بپرس همینو دارم میگم. خب دخترم بهم بگو چی شده عزیزم؟ کتکت میزدن آره؟ همشو تو تلویزیون دیدم. برای چی به من نگفتی؟ همه چیو به مامان گفته بودم. میگفت تحمل کن کم مونده همه چیز درست میشه. با تو تلویزیون چی دیدی؟ کیو دیدی؟ به منم بگین دیگه. همش تقصیر تو زن. اذیتش میکردن بعد تو هیچی به من نگفتی اونم که از استخارت. خب برای چی سر من داد میزنی؟ برای اینکه تو مسئول نابود شدن اینی. میبینی آخه؟ اون داشت داد میزد دعوا میکرد. منم نمیتونم تحمل کنم به هیچ وجه که یکی با بچه‌م اینطوری رفتار کنه. من تا حالا کمتر از گل به دخترم نگفتم. بعد اون چی فکر کرده؟ پدرشو در میارم. اون چی فکر کرده؟ میکشمشون. آدم بی همه چیز. حالت بد میشه آروم باش. دخترم برو برای بابات آب بیار زود باش. خودتو کنترل کن. باشه من اعصابم خیلی خورد شده خیلی. مامان آخه اینا چطوری رفت رو تلویزیون؟ خیلی بد شد که اونا هنوز از این موضوع خبر ندارن. اگه از طلاق خبردار بشن که اصلا این ظلمو تحمل نمی‌کنن مامان. سنم هر کاری میکنی این قضیه رو مخفی کن. من چی کار کنم؟ همش دارین به من میگین. این خیلی مشکل بزرگیه مامان. هیچ کاریش نمیشه کرد. همینجوریش هم زویا رو خیلی میخوام. خواستن خیلی برای عدنان گرون تموم میشه. راز همه کتک زدناش هم فاش میشه. نمیدونی بعد از این سیلی چه طوفانی به پا میشه مامان. اگه از طلاقم خبردار بشن که قیامت بشه. من دیگه ساکت نمیشینم. برای بابا همه چی تعریف میکنم. بگو بعدش میدونی چی میشه؟ با دونستن این دروغ زنده نمیمونه. اون بیماری قلبی داره. دروغ؟ اول شما ببین دروغ و راست چیه. بعدش من چرا نگران مرگ و زندگی یکی باشم؟ چرا باشم؟ من خودم یه جنازه زندم. به جای اینکه برم اونجا بهتره خودمو بکشم. چرا چرت و پرت میگی؟ مگه دیوونه شدی؟ آره دیوونه شدم. وقتی حرفمو باور نمی‌کنی پس حتما دیوونه شدم دیگه. زویا تو میخوای با جونی درستی کنی دیگه نه؟ برای همین بهونه میگیری؟ یادت باشه این گناه کبیره است دختر. شما میدونی گناه کبیره چیه؟ آره خب من دارم با یه مرد غریبه و نامحرم زندگی میکنم. میدونی معنیش چیه مامان؟ ای خدا هیچ زنی با ایمانی به شوهرش نمیگه مرد غریبه. مامان چرا اینطوری میکنی؟ شما یه زن با ایمانی دیگه آره؟ زویا من میخوام از طلاق نجاتت بدم. من میخوام از طلاق نجاتت بدم. مامان این طلاق خواسته من نیست. منو طلاقم داده. بعدم شما که با دیدن صورت آدم و حال دلشون رو میفهمی پس برای چی نفهمیدی؟ برای چی بهتون الهام نشد که منو طلاقم میده؟ بابا راست میگه. شما خبر داشتی. شما همه چی رو میدونستی. شما استخاره کرده بودی دونه های تسبیح تو بندازه. بگو برای چی طلاقم داده؟ زویا تو مثل بابات به من تهمت میزنی. خودت نمیدونی چقدر برای من عزیزی. دروغه. من براتون عزیز نیستم. چون اگه عزیز بودم اون روز منو نمیبردین اونجا حرف زنده داشت سنمو گوش نمیدادین. زویا تو سنت خیلی کمه و معصومی. نمیتونی تهمتای این دور زمونه رو تحمل بکنی. من بعد از این شکنجه همه چی رو میتونم تحمل کنم. این شکنجه برام بسته. سنم هر کاری میتونی بکن. ثابت کن زویا داره دروغ میگه. باید بشینم فکر کنم مامان. چی؟ مامان بعدم باهاتون حرف میزنم. خداحافظ. ما این
امروز بابا رفته بود خونه ما. زویا رو آورده خونه. بابا زویا رو آورده خونه؟ اونم این موقع؟ من حس میکنم به خاطر زویا زندگی من به باد میره. چرا؟ مگه چی شده؟ از خاله چیزی نپرسیدی؟ ببین معید، عدنان فکر میکنه که زویا اصلا هیچ وقت نمیخواسته با اون ازدواج کنه. میگه به زور شوهرش دادن. نکنه زویا یکی دیگر رو دوست داره. نه اصلا اینطور نیست. پس برای چی زویا با عدنان نمیسازه؟ سر مسائل کوچیک باهاش دعوا میکنه. من که نمیفهمم چی کار کنم. زویا نمیخواد با عدنان زندگی کنه. همش جنگ، همش دعوا. تو خودت بگو، دختر باید کوتاه بیاد دیگه، ولی همش عدنان داره کوتاه میاد. چقدر تحمل کنه آخه؟ زویا اصلا یه ذره هم صبر نداره. همش داره جنگ و دعوا میکنه. سر هر موضوعی پا میشه میاد خونه. خانواده‌ام خیلی از این موضوع ناراحتن. چیزی نیست عزیزم. کی بهت گفته اونجا خوشحال نیست؟ من با زویا حرف میزنم. اومده ولی دوباره برمیگرده. نمیذارم خیلی بمونه. خواهش میکنم اینقدر قصه نخور. میدونی که من نمیتونم ناراحتی تو ببینم. هرچی بیشتر فکر کنی بیشتر سردرگم میشی. بسه، بخواب، ساکت باش. شما بالاخره حرفمو باور کردین که عدنان طلاقم داده. ساکت باش، یکی میشنوه. خدای متعال خیلی از این الفاظ بدش میاد. عرشم به لرزه در میاد از لفظ طلاق. بسه، ولش کن دیگه، تکرار نکن. ولی من این کلمه رو چندین بار شنیدم مامان. خبر دارین؟ امروز عدنان تو هتل جلوی همه طلاقم داد. اونجا جنیدم بود. جنید؟ اون اونجا چی کار میکرد؟ رفته بودی اونو ببینی؟ مامان شما چیت شده؟ جنید برای چی بیاد اونجا منو ببینه؟ اون از قبل اونجا بود. اینقدر اینو نترسونش، تهدیدش نکن، ساکتش نکن. مطمئن باش تو همه این ظلمایی که به این بچه میشه تو هم همونقدر شریکی. داره به این بچه ظلم میشه. بعد تو آخه تو چه جور مادری هستی خاطره؟ بگو زویا، این اتفاقا از کی پیش اومده؟ تو هم از کی داری این چیزا رو تحمل میکنی؟ به جای زندگی با همچین آدمی بهتره همینجا بمونی، پیش من باشی تنها. بابا اون منو طلاقم داده. چی؟ عدنان تو رو طلاق داده دخترم؟ یه بارم نه، چند بار. بعد این موضوع رو الان باید به من بگی آخه؟ برای مامان تعریف کرده بودم ولی حرفمو باور نمی کرد. از غضب خداوند بترس خاطره. برو از خدا بترس. فقط بلدی همش سجده کنی. موضوع به این بزرگی رو تو از من چطوری مخفیش کردی؟ بابا برای اینکه هیچ کس حرفمو باور نمیکنه، همه فکر میکنن دروغ میگم. همه شاهدا هم زدن زیرش، ولی شاهد من فقط خداست. فقط خدا. تو حقیقت رو نمیدونی، برای همین این موضوع ولش کن. تو برو بیرون، میخوام با زویا تنها صحبت کنم. برو. بیا دخترم، بیا بشین پیشم. حالا بگو به من کی و چطوری طلاقت داده؟ دخترم من بهت اعتماد دارم. هرچی که تو بگی بهت اعتماد دارم. به تک تک حرفات یقین دارم دخترم تو باید بیای پیشم عزیزم. باید بیای با من حرف بزنی آخه. من پدرتم آخه. من که دوست تو هستم. چطور تونستی مخفیش بکنی؟ بابا من میخواستم همه چی رو بهتون بگم، ولی مامان هر دفعه یه قسمی میخورد و منو ساکتم میکرد. دیگه نیازی نیست که به اونجا برگردی دختر عزیزم. مطمئن باش منم به هیچ شاهدی نیاز ندارم. حالا بهشون نشون میدم. وایسو ببین. خاطر اینو بگو، آخه چطور ممکنه که یه مادر بتونه یه همچین ظلمی رو در حق بچهش بکنه؟
برای اینکه من هیچ کدوم از حرفای زویا رو باور نمی کنم. بعد هم هیچ شاهد یا مدرکی نداره که عدنان واقعا طلاقش داده. آخه تو چقدر ظالمی؟ وقتی میدونستی زویا رو طلاق داده دیگه چرا مجبورش کردی اونجا زندگی کنه آخه؟ بابا شما برای چی زویا رو آوردین اینجا؟ خودت خوب میدونی که اینجا خونه زویاست و ضمناً اینم میدونی که اونجا دارن باهاش چجوری رفتار میکنن. مگه اونجا چی شده که اومده اینجا؟ بعدم خونه شوهرش آرامش نداره. اینو کی بهتر از تو میدونه که اونجا چه رفتاری با زویا داره میشه؟ زویا اونجا رو خونه خودش نمیدونه. بین زن و شوهر این چیزای کوچیک پیش میاد دیگه. کدوم خونه؟ مثل اینکه نمیدونی عدنان طلاقش داده. جلوی روی من رو زویا دست بلند کرده. شاید اینجوری میخوای خودتو بزنی به نفهمی ها؟ برای پوشوندن اشتباهش به برادر من تهمت میزنه. اون خودش چند بار رو عدنان دست بلند کرده. من دخترمو کامل میشناسم. زویا نمیتونه همچین کاری بکنه. قبل از اینکه به زویا تهمت بزنی برو برادر خودتو جمع و جورش کن. بابا سنم داره راست میگه که عدنان هیچ تقصیری نداره. زویا اصلا نمیخواد با عدنان زندگی کنه. وگرنه طلاقو چطوری میشه مخفی کرد ها؟ نه عمو میدونه نه خاله میدونه. آخه چطور ممکنه؟ خیلی هم خوب میشه. برای مخفی کردن یه دروغ میشه هر کاری کرد. عدنان یه بارم نه چند بار طلاقش داده. خب زویا همه داستانو به من نگفته. وقتی چند بار طلاقش داده برای چی هنوزم با عدنان زندگی میکنه؟ زویا معنی این کارو میدونه؟ من دارم میگم اون فقط میخواد برگرده و بهونه بیاره. نمیخواد با عدنان زندگی کنه. معلومه پس چی؟ سر مسائل کوچیک دردسر درست میکنه. فقط دنبال بهونه است بیاد تو این خونه. من خودم چند بار کتک خوردنشو دیدم. بابا شما هیچ چی نمیدونی. حتما زویا یه کاری کرده که عدنانم روش دست بلند کرده. عدنان یه سیلی زده، اونم زود خونش رو ول کرده و اومده اینجا. من که بهت گفته بودم معین، اون اصلا نمیخواد با عدنان زندگی کنه. بسه، من تصمیممو گرفتم. زویا دیگه هیچ وقت اونجا بر نمیگرده. زویا واسه حرفش مدرکی هم داره؟ بسه، برید هر دوتاتون. پاشید برید. پاشید برید فوراً. پس این اطلاعات مذهبی که داری چی میگن؟ اسلام اجازه میده که به زن ظلم بشه و بهش زور بگن؟ من فکر میکنم همین که زن بگه که طلاقش دادن کافیه. پسر و اون عروست به زویا تهمت میزنن که اون یه دروغگوه. حالا بگو ببینم استخارت چی میگه؟ این درسته یا این که غلطه؟ اصلا طلاقش داده یا نه؟ نمیخوام که این کارو برام رایگان انجامش بدی. هزینه استخاره کردنت هم حتما بهت میدم. من که هیچی نمیفهمم. تو که مشکلات خیلی بزرگ و تو چند دقیقه حلشون میکنی. امروز به دختر تو جنید کمک نمیکنی؟ خب میشه بگی چرا امروز عقلت کار نمیکنه؟ زویا داره دروغ میگه. بعد از ازدواج عشق و علاقه‌شو هنوز فراموش نکرده. میخواد با جنید زندگی کنه. برای همینم داره دروغ میگه. چطور میتونی اینو بگی آخه؟ زویا خودش بهم گفت جنیدو دیده. جنیدم بهش کمک کرده. همه دنیا دیدن. حتی خودت هم دیدی. تو تلویزیون دیدی. آدمای دروغگو هیچ ایمان یا مذهبی ندارن. دختر منم داره همون اشتباهی رو تکرار میکنه که من چند سال پیش مرتکب شدم. اونم بعد از ازدواج عشق و علاقه‌شو فراموش نمیکنه. بابا من میخواستم همه چی رو بهتون بگم، ولی مامان هر دفعه یه قسمی میخورد و منو ساکتم میکرد.
اول اینکه من هیچ کدوم از حرفای زویا رو باور نمی کنم. بعدم هیچ شاهد یا مدرکی نداره که عدنان واقعا طلاقش داده. زویا اصلا نمیخواد با عدنان زندگی کنه، وگرنه طلاقو چطور میشه مخفی کرد؟ نه عمو میدونه نه خاله میدونه. وقتی اشتباه از دختر منه برای چی حمایتش کنم؟ زویا داره همون اشتباهی رو تکرار میکنه که من چند سال پیش مرتکب شدم. هرچی میخواد بشه آرشین، قسم میخورم من حتما شهادت میدم. نمیذارم زویا تو این جهنم بمونه. خیرت راحت؟ آره، این دفعه منم امیدوارم که زویا از این عذاب بیرون بیاد. لطفا سعی کن باهاش حرف بزنی، باهاش تماس بگیری. منو لطفا یه بار ببر پیشش. سعیمو میکنم، ولی اونطوری که عدنان گرفت و بردش نتونستم نجاتش بدم. آرشین لطفا یه بار سعی تو بکن. واسه چی خودت باش حرف نمیزنی؟ درست نیست الان باهاش حرف بزنم. همیشه تو ما دوتا رو میبردی پیش هم. لطفا باهاش حرف بزن و یه بار دیگه ما رو ببر پیش هم. باشه. ممنونم. زویا داره همون اشتباهی رو میکنه که من چند سال پیش تو جوونی مرتکب شدم. بعد از ازدواج بازم دلش پیش عشقشه. من خیلی گناهکارم، خیلی گناهکارم. خدایا دخترمو به جای گناه قدیمی من مجازات نکن. دخترمو به خاطر من مجازاتش نکن. نکن خدای من. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو هنوز نخوابیدی؟ نه، خوابم نمیبره. خاطر هم من میدونم هم تو داریم دوتامون میبینیمش. با چشمای خودمون داریم نابودی زندگی دخترمون رو میبینیمش. خاطره، حالا تو چرا نخوابیدی؟ من چیزی که حس میکنم و بهت گفتم. دیگه هر طور خودت میدونی. انسانم چقدر ضعیف و ناچاره. خودش میشه دلیل مجازات خودش. انسان واقعا موجود عجیبیه. فقط تو میدونی که خدا داره میبینه. خاطره، تو نمیتونی چیزی رو از اون مخفیش بکنی.
من اصلا حرف زویا رو باور نمی کنم. آره اگه یه شاهد یا مدرکی بود شاید باور می کردم. این فقط میخواد برای خلاصی از عدنان بهونه بیاره، همین. ببینم یعنی تو به خواهرت اطمینان نداری؟ خب معلومه، چون این داره دروغ میگه. اصلا نمیخواد با عدنان زندگی کنه. بابا یه چیزی رو بهم بگین، عدنان واقعا اینقدر دیوونه است که الکی اینو طلاق بده؟ اونم چند بار؟ ازش بپرسین تا که این نمایش ادامه داره. زندگی من و سنم داره به خاطر این نابود میشه. یه شاهد یا مدرکی داره یا نه؟ داداش مامان همیشه خواسته های منو به خاطر تو فدا کرده. من همه چی به خاطر شماها تحمل کردم، چون مامان بهم گفت ساکت باشم به خاطر خوشبختیتون. همیشه منو برم گردونده. برای اینکه صلاح تو میخواد. مردم بشنون بهت میخندن دختر. من کاری به مردم ندارم، فقط اینو میدونم که همه چی به خاطر شماها تحمل کردم. از کی تقاضای کمک کنم؟ بگو به کی پناه ببرم؟ زویا تو خودت هم خوب میدونی که بعد از ازدواج خونت همونجاست. بعدشم مگه چه ظلمی بهت شده که دنبال کمک میگردی ها؟ اصلا شاهد یا مدرکی هم داری؟ آره، هم شاهد دارم هم مدرک. جنید شاهد منه، چون عدنان جلوی اون منو طلاقم داد. نمیتونم شاهد و مدرک مهمتری از اون براتون بیارم. شنیدین بابا؟ دلیل اصلی همونه. طلاق فقط یه بهونه است. تو واقعا میخوای اونی که دلیل این اتفاقاست رو به عنوان شاهد برداری بیاری؟ برو شکر کن. شکر کن که اون از این عشقت خبر نداره دختر. وگرنه الان آبرمون جلوی همه توی تلویزیون رفته بود. جنید فقط یه شاهده، نه چیز دیگه ای. آره شاهد داری، اونم عشق قدیمیت. بعدشم اونم تو این دروغ تو شریکه. اینم که چرا شریک شده رو خودت خیلی خوب میدونی. داداش تو رو خدا ساکت شو، یکم به من رحم کن. قبل از اینکه حرف بزنی به این فکر کن که من خودت به خواهرتم. آبروی این خانواده فکر کردی؟ تو میخوای جنید رو به عنوان شاهد بیاری. هیچ به این فکر کردی که مردم چی میگن؟ بابا شما حرفمو باور کنید. آره، من دارم آره، بهتون میگم آره، که جنید فقط یه شاهده، چیزی بیشتر از این نیست. آره من میدونم دخترم. آره تو دختر منی، دختر منی. من اصلا حرف زویا رو باور نمی کنم. آره اگه یه شاهد یا مدرکی بود شاید باور میکردم. این فقط میخواد برای خلاصی از عدنان بهونه بیاره. جنید شاهد منه، چون عدنان جلوی اون منو طلاقم داد. نمیتونم شاهد و مدرک مهمتری از اون براتون بیارم. شنیدین بابا؟ دلیل اصلی همونه. طلاق فقط یه بهونه است. آره شاهد داری، اونم عشق قدیمیت. بابا شما حرفمو باور کنید، جنید فقط یه شاهده، چیزی بیشتر از اون نیست. نمیتونستی بیشتر از این گولم بزنی. چرا مسائل قبل و بعد ازدواج خواهرتو ازم مخفی کردی؟ برای چی اینجوری با هم حرف میزنی عزیزم؟ خیلی خوب، پس خودت بگو. برای چی از وقتی جنید برگشته اومده اینجا؟ جنید همکلاسی زویا بود. بعدم اون شب همون جایی بوده که عدنان و زویا بودن. حرف زویا هم اینه که وقتی عدنان زویا رو طلاق داده جنید تنها شاهدشه. ولی تو که گفتی اون عاشقش بوده. سنم همچین خبرایی نیست عزیزم. تو نمیدونی زویا دختر خیلی نادونیه. آره اگه خودم با چشمای خودم میدیدم که عدنان طلاقش داده شاید اون وقت باور میکردم. نمیدونم با این نادونیش چی کار باید بکنم. خواهرت اصلا هم نادون نیست. این کارا رو داره از قصد میکنه. باشه یه چیزیو بگو، برای چی جنید شده شاهدش؟ مامان بابامم که اونجا بودن. جوابی داری بدی؟ خودم میگم اون فقط از رو اجبار تن به این ازدواج داد.
هنوزم نتونسته قبولش کنه. هنوزم با جنید ارتباط داره. به همه میگه که داداش من بده. به خاطر اون برادرم و خانوادم چقدر اذیت شدن. باورم نمیشه تو همچین قضیه‌ایو به من نگفتی. خیلی پوز پاکی خواهرتو میدادی. من چقدر احمقم. داداش من. بعدشم جنید عاشقشه. پس برای همین اونطوری کرد. اون روز بهش گفتم باهاش عکس بگیر ولی قبول نکرد. قیافش چقدر معصومه، بعد کاراشو بیا ببین. خاطرم چقدر به تو سرکوف میزد. حالا اینم از تربیت دخترش. اشکالی نداره مامان. من از این بابت خوشحالم که نه عمو و نه معین به جنید اعتماد نکردن. کسی شهادت اونو باور نداره. عاشق قدیمی چه شهادتی بده؟ کی باورش میکنه؟ از همه مهمترینه که میتونیم راحت ثابت کنیم که زویا داره دروغ میگه. من دیگه میرم خونه. یه نمایش جدید شروع شده، میخوام نقش اول باشم. آره حتما برو، ولی یه چیزی یادت باشه که زویا رو باید برگردونیش اینجا. همین. شما برای چی نگرانی؟ بهتون قول میدم زویا برمیگرده همینجا. تو هم خوب گوش کن. همین که بهت زنگ زدم بیا اونجا. معلوم نیست عاشقش کی بیاد نجاتش بده. بذار بیادش. کی حرف اونو باور میکنه؟ جنید تو به عنوان چی؟ به عنوان کی داری میری خونش؟ به عنوان خاصی نمیرم. فقط یه شاهدم و میرم شهادت بدم. چون زویا به شهادت من نیاز داره. این همه سختی کشیدیم تا برسیم اینجا، بازم داری میگی زویا؟ اون به کمکم نیاز داره داداش. خودم اینو میدونم جنید، ولی فقط یه کمی ببین اما اگر نداریم. گوش کن. فقط همین آخرین باره. باشه؟ آخرین بار. بذار کارمو بکنم. بهت قول میدم یه کنسرتم از دست نمیره. همشو میرم. این کنسرت ماست. اینو بدون جنید. ببین با چیزی که آرشین دیشب بهم گفت، انجام این کار شده وظیفه من. تو نمیتونی اذیت شدنشو تحمل کنی، ولی اون چی کار کرده؟ اون خودش هم داره اذیت میشه. خیلی ناراحته. همه میگن دروغگوه. هیچ کس حرفشو باور نمیکنه. جنید لطفاً تو فقط شهادت بده. قدم بیشتر از این بر ندار باشه؟ جنید خواهش میکنم که یه چیزی رو راست بهم بگو. تو هنوزم به اون دختر زویا حس داری آره؟ ببین احساساتی هستن که از دل میان. تو خودت میدونی. منم جز دل چیزی ندارم. جاییم که دل باشه فقط و فقط درد وجود داره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اما حرفمو باور کنین. من اون شب با چشمای خودم دیدم. این نه فقط طلاقش داد، حتی روش دستم بلند کرد. خب تو هم قشقرق به پا کردی. جلوی همه دوربینا بی آبرویی کردی. به خاطرش ازتون عذرخواهی میکنم، ولی اصلا هدفم این نبود. هدف تو باعث شد که آبروی ما بره. شما چی دارین میگین؟ بابا داره درست میگه. تو با حرف زویا آمدی اینجا؟ انگار یادت رفته اون روز چطور پرتت کردم بیرون. آره یادم رفته. برای همینم اومدم. عمو من دارم قسم میخورم این هم طلاقش داد هم روش دست بلند کرد. من جلوشو گرفتم. شوهرشه. این چیزا به خودشون مربوطه. تو کی هستی که اومدی وسط ها؟ چرا حرفمو نمیفهمی؟ اون اینو طلاق داده. خاله این فقط داره دروغ میگه. همش داره طلاق میکنه. میخواد منو خانواده‌مو کوچیک کنه. من همچین چیزی نگفتم اصلا. میخواد منو زویا رو جدا کنه. بعدم ببین زویا،
اگه اشتباهی کردم منو ببخش، ولی به خاطر عصبانیتم همچین تقاص بزرگی ازم پس نگیر. جلوی همه ذلیلم نکن. زویا هم تو این توطئه باهاش شریکه. میخوایی از عدنان طلاق بگیری با این ازدواج کنی؟ ببینم شماها عقلتون رو از دست دادین؟ من فقط برای یه کار اومدم اینجا، اینکه شهادت بدم، وگرنه من هیچ کاری به زویا ندارم. برای همینه که انقدر با عصبانیت حرف میزنی؟ اینکه عاشقشی و میخوای باهاش ازدواج کنی دروغه؟ سنده داشتین تهمته. اینا همش تو خفه شو. همینو میخواستی؟ اصلا تو کی هستی که تو کار ما دخالت میکنی؟ خیلی خوب باشه. شماها حرف جنیدو باور ندارین. ممکنه این یه سودی برای اون داشته باشه، ولی من چی؟ من که کاری به زویا ندارم. من خودم شاهدم که عدنان اینو کتک زد، تازه طلاقشم داد. پس دیگه چی میخواین بدونین؟ تو هم به حرف این الکی داری شهادت میدی؟ اینطوریه دیگه. ببینید عمو، اصلا اینطوری نیست. من همچین کاری نکردم. بعد شما حرفشو باور میکنید. اخلاق معتبره که خودتون میشناسید. اینا به هر کسی تهمت میزنن، کاری به آبروی ناموس بقیه ندارن. ببین، زویا زن منه، این عزت خونمه. بابا این داره دروغ میگه. جنید اینطوری نیست. دخترم تو چیزی نگو لطفاً. برو تو اتاق، لطفاً برو. تو برو. تو داری آبروی دختر معصوممو میبریش فقط برای این که نتونستی اسم تو کنار اسمش بذاری. به خاطر تو دختر معصومم داره بدنام میشه. به خاطر تو تلویزیون آبرومو بردی پسر، رسوام کردی. اگه از یه خانواده درست حسابی بودی هیچ وقت این کارو نمی کردی. البته خودتم گفتی که خانواده درست حسابی نداری. تو یه بی کسی اینجا اومده که یه سودی ببری پسر. بس کنید دیگه عمو. لازم نیست جلوی بقیه ثابت کنید که با شرفید، چون هر چی که بگید خودش معلوم میشه. درسته که من بی کسم، ولی کسی که منو بزرگ کرده یه بی همه چیز تربیت نکرده. ممکنه بی کس باشم، ولی دغل‌باز و مکار و دروغگو نیستم. من به خدای ناظر و حاضر قسم میخورم که هر چی دارم میگم راسته و این هم زویا رو طلاق داده، هم کتکش زده. خیلی خب دیگه، حرفاتو شنیدیم. زویا خواهر منه. خوب و بدشو خودم بهتر از همه تشخیص میدم. تو هم گم شو بیرون. شیطونه میگه. بس. آره جنید ولش کن. کافیه. ما وظیفمونو انجام خواهش میکنم. جنید بیا بریم رفیق، بیا بریم. ما دخترم تو نمیدونی چی داره توی دلم میگذره آخه. من حرف تو رو قبول دارم عزیزم، شکی هم به راستگوییت ندارم. اگه شما به من شک نداری بابا، پس چرا حرف جنیدو قبول نکردی؟ به هم بگو. دخترم شهادتش حقیقت نداشت عزیز دلم. بابا اگه حرفشو قبول نداشتین برای چی صداش کردین؟ تا بهش بی احترامی کنین. این که قسمتم این بوده که ذلیل بشم، تهمت به هم بزنن، علتش جنید بوده. عزیزم تو خودت تصمیم گرفتی با عدنان ازدواج بکنی. من چند بار ازت پرسیدم و هر دفعه جواب مثبت دادی و راضی به این ازدواج بودی. خب شما هم فکر میکنید علت طلاقم همونیه که داداش معین و بقیه میگن؟ آره؟ ببین زویا، من قبول دارم که عدنان اذیتت میکنه عزیزم، ولی تو به اونا این فرصت رو نده که به تهمت بزنن. اون تو رو زن خودش میدونه عزیزم، میخواد کنار تو باشه. اون نمیخواد کنارم باشه، فقط به فکر پولیه که از NGO گیرش میاد. اون از من متنفره، اون منو میزنه. دخترم تو اگه نمیخوای با عدنان زندگی کنی اون تو رو آزاد گذاشته، ولی تهمت طلاق رو بهش نزن. این حرکت قشنگی نیست عزیز دلم، قشنگ نیست. شما هم فکر میکنید دارم بهش تهمت میزنم؟ دخترم تو حتی اگه میخوای با جنید ازدواج بکنی به این زودی نمیشه طلاق گرفت که. این که بخوای پشت سر هم عقد بکنی این یه گناه دخترم، اینو خودت هم خوب میدونی. دخترم اگه واقعا نمیخوای با اون باشی من خودم اقدام میکنم و طلاقت ازش میگیرم. من میدونم دخترم خیلی عاقل تر از این حرف هست و حرف منم گوش میکنه. پاشو. آفرین عزیزم، پاشو حاضر شو. من دخترم رو خودم میرسونمش اونجا. پاشو دیگه.
از کدوم آبرو میترسی؟ باباست که آبروی دخترشو حفظ میکنه. وقتی که بابات گذاشتتت پیش این ظالم و رفته، ظالم بازم اذیتت میکنه دیگه. حقیقتو ازش مخفی کردن، هرچی، اما اون بازم باباته. از بچگی میدونه که راستگویی، میدونه که دخترش هیچ وقت بهش دروغ نمیگه، ولی بازم آورده توی این خونه و رفته. بعد به اون آدمایی داره فرصت میده که از روز اول داشتن اذیتت میکردن، بهت ظلم کردن. بابای من، اون بهشون فرصت داده و رفته، هیچ وقت بهت دروغ نمیگه. الان دیگه کسی کمکت نمیکنه، نه بابات و نه داداشت. دیگه حتی الان شوهری هم نداری. تو این دنیا یه دختر تنها و مظلوم. दूर हो गया है प्यार मेरा, मेरी कोई दुआ रब सुनदा है ना। यादां दियां च मर जाना, मैनू जग तो भी हुण दस की लेना। लौट आएगा प्यार मेरा, एतबार देखी कि دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.